آچه جان، یک ذره بزرگی شما به تمام گنج‌های روی دنیا بسنده است. زمانی بود در دوران کودکی و نورسی از پیده و تاز بودم. حسی مادری را هیچ درک نمی کردم. هرچنده به دست و پایم یگان خارچه می زد یا می افتیدم، درد را با سخن خوش وای آچه جان می گفتم. لیکن این درد یک خاره بود. آچه جان، یادتون هست زمانی از کجای یک گل صنعی پیدا کردم و به تو تحفه کرده بودم. خرسندی تو حد و کنار نداشت. به اختیار از رخساره هایم می بوسیدی. آن تبسم های زیبایت، آن روی نورانیت هیچ از پیش چشمانم دور نمی شود. آچه جان، اکنون حالا احساس بی‌مادری رو میکشم. وای آچه جان میگویم، آچه جان. آن دعایی صافی شما بود که امروز من بزرگ شدم و همه دارایی را دارم. میخواهم سبعت برایت گل ها تحفه کنم. اما صد افسوس که گریبانی این دنیای بیرم به دستم نمی آید تا بگویم مادری من کجاست. تو رو کجا بردی؟ آچه جان، مرا ببخش که به احساسات داده شدم. ببخش مرا ببخش که کار برایت کردن نتوانستم، چیزی به شما خریدن نتوانستم. اکنون آرام و آسوده بخواب آچه جان. زمان من هم نزدت میخوایم و تو را آنجا میجویم.
شما آرام زیر این خاک بخوابید. بخواب آچه جان، بخواب آچه جان، آچه جان، آچه جان.